خیلی سلام رفقا، حالتون چطوره؟ امیدوارم که عالی باشین. خوش اومدین به این ویدیو. من حجتم و اما تو این ویدیو قرار بریم سراغ دسته دولسنس H که دسته جدید سونی به حساب میاد که هم میتونین به PC متصلش کنین هم به PS5. یه دسته پرو و از اونجایی که یه دسته پرو با یک کیس عرضه میشه که به کیسش نمیشه گفت زشت، نمیشه گفت خوشگل، بیشتر سلیقه‌ای من اینه که خوشگل ولی دیگه زیادی ساده است. اونقدر طرحی روش نمیبینیم، اما خب طراحی جذاب و باحالی داره. این کیس یه ویژگی دیگه داره، اینه که این محفظه بالاش هست که میتونید دسته رو از اینجا بزنیم به شارژ و نیاز نیست دسته رو بیاریم بیرون. کلا این کیس باید همراهتون باشه چون داخل این کیس فقط دسته نیست، چیزای دیگه داخل این کیس قرار داده شده که اگه بخوام بهتون بگم مثلا کابل 2.8 سانتی قرار داده شده نسبت به کابلی که روی PS5 ما می‌دیدیم، یعنی توی کارتون توی جعبه PS5 ما می‌دیدیم. حالا کارتون هم میشه گفت چرا نسبت به اون خب یک طول تقریبا 2 برابری داره. علاوه بر اون یه قفل کابل رو هم می‌بینیم که این قفل کابل چیز باحاله که قفل کابل رو وقتی که ازش استفاده می‌کنین دیگه کابل از داخل دسته بیرون نمیره و خب این میتونه چیز جذابی باشه برای کسی که زیادی موقعی که بازی می‌کنن هیجانی میشن این به درد می‌خوره. دو مدل ما کپسول آنالوگ رو داریم که یک مدل کوچیک و یک مدل بزرگه که مدل عادی هم که خب روی خود دسته قرار داده شده که در مجموع ما 3 نوع رو داخل این کیس می‌بینیم. دکمه‌های پشتی این دسته رو ما می‌بینیم. پشت این دسته 2 تا محفظه قرار داده شده که شما می‌تونید از این دکمه‌ها اونجا استفاده کنید که 2 مدل هست به اسم 7 دوم و همینجور لیور که 7 دوم برای کسایی خوبه که نمیخوان دستشون اتفاقی بخوره روی دکمه‌های پشتی، اما خب لیور خب اون استایل استاندارده که قبلا روی دستای دیگه هم ما این رو دیدیم. اما اگه بخوایم ظاهر این دسته رو یه مقایسه بکنیم با ظاهر دولسنس، ظاهر این دسته تفاوتی کرده. خب یک پترن روی مثبت ما می‌بینیم، اون پلاستیک پایین دسته پلاستیک براقه که یه جوری ست شده با پلاستیک براقی که روی خود PS5 ما داریم که اونقدر من فنش نیستم. کلا پلاستیک براقه یه چیز عجیبیه، من نمیدونم چرا. خب پلاستیک مات میتونه خیلی شیک تر باشه. پشت دسته 2 تا گریپ رابر داریم که خب تو دست راحت‌تر قرار میگیره و یه استبالتری داره در کل. علاوه بر اون پترن مخصوص دستای سونی رو هم، یعنی دستای نسل نهم سونی رو هم ما اینجا میبینیم که اون ضرب دایره مثلث مربع معروفش رو روی دسته گذاشته. و اما میریم سراغ شخصی سازی ها که 2 مدل شخصی سازی نرم افزاری داریم، شخصی سازی سخت افزاری داریم. اول به شخصی سازی سخت افزاری ما میپردازیم. خب شخصی سازی سخت افزاری همونجوری گفتیم 2 مدل کپسول هم توی کیسش قرار داده شده که اگه بخواید تعویضش کنین به راحتی شما کپسول یک کم فشار بدی از جاش در میاد و بعد با جا زدنش یه تق صدا میده، میتونین کپسولش رو عوض کنید. علاوه بر اون اگه آنالوگتون کلا ماژولش خراب شده و کار نمی‌کرد و کلا دیدیم که این قضیه توی دستا ممکنه پیش بیاد، شما با دادن $20 میتونید ماژولش رو تهیه کنید و ماژولش رو خیلی راحت میتونید تعویض کنید. برای این کار لازمه که جک پشت دسته رو بکشین که این پلاستیک براق از اون پایین در بیاد و اینجا یه جک هست. جک رو که بدیم بالا این ماژول در میاد و شما میتونید ماژول جدید رو قرار بدین. به همین راحتی پلاستیک رو جا می‌زنین و تمام، شما الان دسته نو دارین، دیگه نیاز نیست که پول دسته جدید بدید. البته با این برچسب قیمتی من بعید می‌دونم که آنچنان بشه گفت بهش بصرفه، اما برای کسی که دسته رو ممکنه خیلی خراب کنن و خودشون میدونن که خیلی با دسته درگیرن میتونه به درد بخوره. ویژگی دیگه دکمه‌های پشتی 2 تا محفظه پشت این دسته ما می‌بینیم که خب میتونید دکمه رو به راحتی جا بزنید چون که دکمه به صورت مگنتی میچسبن به این محفظه ها و خب در هم میان، ولی نه به سادگی که فکر کنید وقتی دارین بازی می‌کنید ممکنه در بیاد. نه اصلا این اتفاق نمیفته. البته خب از رو بررسی که من دیدم فعلا میگن که این اتفاق نمیفته، بستگی به خود آدم به نظر من داره. و علاوه بر اینها پشت دست ما می‌بینیم که کنار تریگرها یک سوئیچ قرار داده شده که این سوئیچ 3 تا مدل داره. مدل اول مدل نرماله و مدل بعدی مدلی که میاد این تریگر رو تا نصف محدود میکنه و مدل آخر اینه که تریگر رو خیلی محدود میکنه که با یک کم فشار آوردن بهش دیگه انگار که کل دکمه فشار داره. این به درد بازی شوتینگ میخوره که تون میخوای تیر بزنی، اینجا خیلی به درد. و همینجور 2 تا دکمه FN هم ما می‌بینیم روی دسته. این دکمه FN هم قرار کاربرد باحالی داشته باشن و برای عوض کردن پروفایل دسته به کار میرن که شما میتونید پروفایل‌های مختلفی رو روی دسته تعیین کنین و برای بازی مختلف مثلا این حساسیتش رو بالا پایین کنید. که پس میریم سراغ شخص سازی نرم افزاری ببینیم که چه ویژگی‌هایی به ما میده اونجا. توی بخش اول شما میتونید دکمه‌ها رو شخص سازی کنید که این شامل خیلی چیزها میشه. علاوه بر دکمه خب همونجوری که میدونید دکمه زبدر و مربع و مثلث و دایره و بالا پایین چپ و راست شما میتونید
تاچ پد رو شخصی سازی کنین، دکمه شی رو هم میتونین عوضش کنین، یه چیز دیگه رو بذارین، دکمه آپشن رو میتونین شخصی سازی کنین و حتی دکمه پلی استیشن رو هم میتونین شخصی سازی کنین. زیاد نمیدونم چه استفاده خاصی میشه ازش کرد، اما خب شخصی سازی بهتری رو جلوتر ما داریم. شخصی سازی بعدی اینه که شما میتونید دکمه‌های پشت رو به همه دکمه‌ها اختصاص بدین. دکمه پشتی رو خودتون تعیین می‌کنین که کار چه دکمه‌ای رو انجام بدن. توی بازی مختلف به ظرف‌های مختلفی می‌خوره. مثلا دکمه پشتی میتونه حالت دایره رو توی مثلا بازی شوتینگ انجام بده که شما مثلا لیز بخوری بری، یا اینکه خیلی سریع بشینی و پاشی، یا اینکه بپری بالا و پایین و این حرفو که دیگه راحت‌تره استفاده ازش با دکمه پشتی. که روی دکمه پشتی حتی میشه L3 رو هم قرار داد که دیگه مثلا بخوام آنالوگ فشار بدیم تمرکز کافی رو نداری، مثلا میذاری روی دکمه پشتی راحت کلیک میکنه تمام. همینطور میتونید دکمه آپشن و همینجور دکمه تاچ پد رو هم روی دکمه پشتی قرار بدین. تنها دکمه‌ای که نمیتونید روی دکمه پشتی قرار بدین دکمه شی و همینجور خب حرکت آنالوگ ها رو نمیتونید روش قرار بدین. و میریم سراغ استیک اند تریگر سنسیتیویتی. درست گفتم؟ آره درست. که حساسیت آنالوگ ها و حساسیت تریگر ها رو ما می‌بینیم. به صورت دیفالت چیزایی رو برای ما قرار داده: کویک، پرسایز، استدی و داینامیک. که پرسایز برای ایمینگ، خب حساسیتی که هست. استدی برای حالت مخفی کاری خیلی به درد می‌خوره، چون شما آنالوگو تا ته هم که ببرید این با یک سرعت خیلی کمی حرکت میکنه. برای بازی مخفی کاری حالت استدی به درد می‌خوره، حالت دیجیتال سرعت ماکسیمم، یعنی شما با کوچکترین حرکت دادن آنالوگ انگار که تا آخر آنالوگ رو استفاده کردید. که اینجا ما می‌بینیم اون اتفاق جذاب دیگه افتاده. دسته دوال سنس وقتی که پلی استیشن معرفی شد، تریگرها خیلی جذاب بود که توی هر بازی این حساسیتش تغییر میکنه. اما این آنالوگ ها الان شما میتونید براش ددزون انتخاب کنین و مثلا بگین که اگر یه حالتی بیشتر من این رو بردم تو دیگه ماکسیمم حسابش کن، یا تا یه جایی که بردم این رو تو حداقل حسابش کن. که توی بازی مخفی کاری اگه مثلا میخوای یهو بودوی بری خفت طرفو بگیری، مثلا توی بازی لاست اف اس، این قضیه میتونه به درد بخوره. خب این پروفایل ها رو ما تعیین کردیم. برای تغییر پروفایل ها اگه اف ان چپ رو بگیرین، پروفایل های مختلف و اسمشو براتون مینویسه، ضرب دایره مثلث مربع رو براتون میاره و با زدن اونها پروفایل ها عوض میشه. اونجا اف ان راست رو اگه بگیرین با فلش بالا و پایین، فلش میگه دکمه‌های بالا و پایین صدایی که کم و زیاد میشه، و همینجور با چپ و راست شما میتونید بین چت یا همون پارتی و بین صدای بازی سویچ کنید. و اما نقصش به نظر من چیه؟ نقص این دسته پرو که به نظر من دسته به درد بخوری میتونه باشه، اما یک دسته پرو کامل نیست. نقصش اینه که خب فقط ما 2 تا دکمه داریم پشت این دسته. جداش که یه طراحی جدیدی میکرد مثلا 4 تا دکمه رو به ما میداد. خب چیزی که مثلا روی دسته ایکس باکس ما میبینیم، دسته الیت ایکس باکس 4 تا دکمه پشتی رو به ما میده و از اونجایی که حرف دوم رو اومده گذاشته، مثلا همزمان اگه میشد همه 4 تا رو استفاده کرد خیلی جذاب‌تر میشد. 4 تا محفظه میذاشت و یک دیزاین جدیدی اگه استفاده میکرد خیلی جالب‌تر میشد. ضعف دیگه‌ای که توی این دسته هست اینه که باتری این دسته طبق گفتهای سونی تفاوتی با دسته دوال سنس نداشته، اما دسته ایج وقتی که بازش کردن دیدن که به جای دسته 1560 میلی آمپر ساعتی یه دسته 1050 میلی آمپر ساعتی داخلشه. که خب این تفاوتش اینه که شما با این دسته میتونید 6 تا 8 ساعت بازی کنید روی باتری و روی دسته دوال سنس شما میتونید 8 تا 12 ساعت بازی کنید. تفاوت خیلی چشمگیریه واقعا و باتریش کوچیک‌تر شده. خیلی حرکت عجیبیه که سونی زده و میگم تو این طراحی یکم میلنگه. شاید دسته جدیدی هم معرفی کنه که یکم از این پیشرفت‌تر باشه، نقصاشو برطرف کنه. این قضیه واقعا نقص بزرگه توی دسته پرو، اونم با این قیمت. دوال سنس $70، دوال سنس اچ $200. تقریبا با پول این دسته شما میتونید 3 تا دسته دوال سنس رو بخرید. پس به درد افراد خاصی میخوره این دسته. و از اونجایی که یه نفر ممکنه هزینه کنه که یه دسته پرو بخره، میگم این نقصه میتونه تو چشم بشه. اما برای یک دسته پرو توی PS5 میتونیم بگیم کامل ترینه از مدل فیکی که اومدن. خب خیلی مطمئن‌تره، با کیفیته و این ماژول $20 هم که شما میتونید بخرید آنالوگ رو عوض کنین اگه خراب شد. این هم میتونه خیلی به درد پرو گیمرها بخوره. ممنونم از کسایی که کامنت میذارن، لایک میکنین. اگه سابسکرایب کردین زنگوله یادتون نره بزنین که از ویدیوهای جدید با خبر بشین. دمتون گرم. نظرتون درباره این ویدیو و این دسته به نظر من ناقص بگین. آیا به نظر شما این نقطه آنچنان تو چش هست که من میتونم کردم یا نه؟ خیلی مخلصیم. تا ویدیو بعدی سلامت باشین. ارادت.